اولنا اٹیمپٹ کی بلیز گاڑی کوشش کردم که یک دانه اسماعیلی یا یک دانه چیم جور کنم ناکام شد. یعنی اٹیمپت رو این دفعه به جای نخون قدنزی چمچه کوشش نکنم تو کنه که کامیاب شد. طول قاشق رنگی چیزا رو استعمال کنم یه طول رو فلال کامیاب معلوم میشه. کامیاب معلوم شد. فلال خواست توخ کنی خواهی جایدن غول شده. آرتیستیک نه دیگه. خو یک دانه چیم شد تیار شد. کم ایمبیلنس دسته تو کنم ما دیگه چیمش تیار کنه. جگه نمانده چیمش کم ریزان خیر قج جور نه یک چیمش کتا یک چیمش ریزه قدرتی خونی دیگه مستیک آدم ہوگا قدرت مسٹیک نہ آدم مسٹیک میں اتنا قریب شمار خراب خرید شمار کور کرده کیرپک نداره دیگه ایر کیرپک هم جور کنه معلوم باشه کچی معلوم یک کیرپک گیشم جور کن یا خود چیمائه قیزه یک کیرپکای است این آماده خب مطلب جور خوش شده لیکن ناکام معلوم نیست چی معلوم نمیشه.